زادروز زادروز زادروزت مبارک زادروز زادروز زادروزت مبارک شهری آری آریانی پنجکند، خاکی پاکی سغدیانی پنجکند. آستانت آستانی راستان، داستانت یشت‌های باستان. حکمتی صد عصر در خاکی سرزم، سینه وقت است این چاکی سرزم. ای کهن مرزی عزیزان زنده باش، با فروغی تازه جان زنده باش. با درود و پیامی پر از مهر و صمیمیت، السلام علیکم تماشابینان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه‌های تلویزیونی سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و خرسندم که باز مهمانی کاشانه‌های پرفیض شماییم در این لحظه‌های خوش و رنگین زندگی که شما شادی دارید، سرور دارید و صاحب جشن که امروز جشن زادروزی دارید شادی شریک و تهنیت میگوید. ما نیز به خرسندی و شادی شما هم شریکیم و همه صاحب جشنان را تبریک و شاد باش میگیم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بختی هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی چه خوش است که امروز از محله مهرآباد گلدختر خاندان خالق و خیرامان جشن زادروزی دارند. خیرامان شما را با بهار 9 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند. بیبیتان عزت‌آی، پدرتان مصطفی، مادرتان مهارت، برادرتان احمد جان، دادرکتان رحمت جان، خاله‌هایتان ساعت، مطلوبه، تقاهایتان فرحزاد، نعیم جان و اهل پیوندان، نزدیکان، خویش و تباران، اهل خانواده صمیمانه شاد باش گفته برایتان سلامتی، عمری دراز، تنی صحت و تمام خوشی‌های رنگین نورسی را تمنا نموده چنین میگویند. خیرامان گلدختری زیبای خاندان، 9 سالگی بهار عمرت را با صد جهان آرزو و امید شاد باش میگیم. خیرامان زیبا همیشه زیبا باشی، یک دختری نازنین و دانا باشی. در مولودی تو جمع شوند خویش و تبار، با ما باشی، عزیز دلها باشی. زادروز مبارک باشد خیرامان، مبارک جشن زادروزت. چون این روزی فرح روزت، فراموش ناپذیر باشد همه روزت چون امروزت. زادروزی نکه مبارک باشد خیرامان، جمله زادروزت مبارک، همان رخساری خوشنودت مبارک. تمامی خانواده بر تو گویند خیرامان روزی مولودت مبارک. بله خیرامان جان، تو گلی شکفته روی همه گلفشان بیمانی، تو بهاری به خزانی همه به خزان بیمانی. همه دم کنیم دعایت که چنین زیبا بیمانی. زادروزی نکه مبارک باشد. اینک برای باز هم خوش و رنگین گذشتن این روز زادروزی ترانه تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد. گلی سه برگه پایندازی پایت، همه خوشی های دنیا برایت. بخواهیم بر تو عمری سعدیانه، بخواهیم جان و دل را شادیانه. با چنین بیت تبریکاتی بازم گلدختر خاندان خالق و خیرامان شما را با بهار 9 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند. بابایتان شریف مراد، بیبیتان رعیا، عمه‌هایتان مهیا، شفا جان، عمک‌هایتان سیدا، موسی، مرتضی، ینگه‌هایتان مفتونه، آمینه و اهل خویش و تباران، پیوندان و نزدیکان صمیمانه تبریک گفته برایتان میگویند. خیرامان جان، آرزو میکنیم 100مین بهار عمرت را شاد باش بگوییم و به همه آرزوهای نیکی قلبت برسی. زادروزی نکه مبارک باشد. تو را حسن نکه و دلنشین باد، خوشی و نیکروزی ها قرین باد.
زی قلبت غصه و غم دور گردد. حیاتت مثل نامت جاویدان باد، زاد روز مبارک باشد. خرامان جان خواه مثل سعدی 100 سال عمر ببینی، از دامن امیدت گل دسته ها بچینی. تو را آرزو داریم دولت و گنج، ببینی 100 سال عمر بی درد و بی رنج. زاد روز مبارک باشد. همیشه شادمان و خوشنوا باش، برای پیوندان آب و هوا باش. بخواهیم سربلندی بین خویشان، به عمری 100 به ما همچو دوا باش. زاد روز مبارک باشد. خرامان شما را نازنین گویم خطا نیست، به دنیا بهترین گویم خطا نیست. به باغ حسن لبهای ترت را چو برگ یاسمین گویم خطا نیست. زاد روز مبارک باشد. اینک برای باز هم خوش و رنگین گذشتن این شام زادروزی ترانه تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد. این جهان با تو خوش است و آن جهان با تو خوش است. این جهان بی من مباش و آن جهان بی من مرا. این جهان با تو خوش است و آن جهان با تو خوش است. این جهان بی من مباش و آن جهان بی من مرا. تو مرا از بر دیوانم دلبر، تو مرا از بر دیوانم دلبر. یار بشم رو خط پروانم برگرد، یار بشم رو خط پروانم برگرد. نمیخواهم مینا بخورم، آتش در جانم افتد گردم آب بخورم. با شرابی لالگون مستان کبابی دل خورند، از کبابی دل منان مستان که خونا بخورم. با شرابی لالگون مستان کبابی دل خورند، از کبابی دل منان مستان که خونا بخورم. مست و مدهوشم کردی فراموشم، مست و مدهوشم کردی فراموشم. تو بیا که من باره باهوشم، تو بیا که من باره باهوشم. شبه از آهی خود کاشانه را آتش زنم، شهم را سوزم دلی پروانه را آتش زنم. این همه آتش به جانی من زیده استی دل فتاد، گر به دست افتد دلی دیوانه را آتش زنم. این همه آتش به جانی من زیده استی دل فتاد، گر به دست افتد دلی دیوانه را آتش زنم. تو مرا از بر دیوانم دلبر، تو مرا از بر دیوانم دلبر. یار بشم رو خط پروانم برگرد، یار بشم رو خط پروانم برگرد. فروغ دیدگانتان کم نگردد، غمی بر شادیتان زم نگردد. نهال عمر خود دلشاد بینید،
نهال آرزوهایتان خم نگردد. با چنین بیت تبریکاتی بار دیگر آن نفرانی که جشن زادروزی و یا دیگر صحنه‌های فرح بخش حیاتی را جشن میگیرند، ما نیز به تبریکات و خرسندی شما هم شریکیم. زادروز نکوی عمرتان را شاد باش میگیم. میدانید بهترین روش برای شرافتمندانه زیستن آن است که همان گونه باشیم که ظاهر میکنیم. اگر به خودتان باور داشته باشید، دیگران نیز شما را باور خواهند کرد. همیشه سعادتمند و کامگار و موفق باشد. با چنین تمنیات های نیک بینندگان عزیز اینجا نکته میگذاریم به برنامه. با شما بودیم راوی برنامه من دلافروز حفیظ، تنظیمگر اسماعیل جان خالف. شاد باشد. زادروزت مبارک، زادروزت مبارک.